ناری نه کابشان ناری نه بریم تو داخل شهر چون مطمئنم چون خودم کامل خبر دارم از بیرون شاید رفته به چه بیاری بده سادة كده سلام بسیم رای برشتافی مامی بارونه اومد خابن جنده کار Abulqasem بیارم ما اصلی نخونه این تابان سرد برو سرد görstek koy. Ver arkada. Bir şey dökünecektim. Bir şey. Serd. Olmaya kaydı olsa mı? Bir şey cemiş. Ama yer söyle tam bir altı sabah her git söyle ha. تو سا؟ yer söyle bir atar. Sıta bir atırsa. Ne olursun ki bari mecbur. Bari mecbur. Neyse tamam. Nerede ya? Nerede ya sarma kere? Abulqasem kuruni. Abulqasem رو میشه. Ilahı teşimi. بدم چند وقت در زیر اونگاه پیچون نبینیم
همه خواستم تایی بجزم سیاه که تایی خواست سختنی آتو دوری تو سام مریض و بی بی خوبی با خواستم یه دو شبه توستیش دمیشتر گرد گرد من بعدی آمریز بیاد درستش بخیر تایی دارم تایی آتو استفاده هم تایی نخردم پس یه زاین داری یک کاری تیک نیست هم رفتیم یعنی اون ریم دانشجویی هم مثل این چه دوش بچه داشت بعد اون شوی کار چه دانی پینشون پاس چه دان هندون زده سون زیو جلیش کسی که تو خست نکرد با اون زرچی یا من حرف موزه یا ما چه در یعنی یه توی با اون رفتارش چی چه مده اون رنگ نه رفتی؟ نه که دمه رو من به هیچ زانه نه آشنا با واسه که هر وقت کسی بره پی زنه خانم بره دست در نگیم یا رش بیا با قاسم زنه مجبور رو رومانتیک نه ترفی دست در نگیم فهم خدا شراک خدا تفردون استوری خدا تعریف دانستی چی که اون شورم و زندونیتی ده تک کاتیانی قبل نیستیم اونی داشته میش دوورده میشه بالا البته نظر آتوسار گرمه تا تحکیمیتی دوورده میشه خودت میمی گلدوزی تی چه دون الان گلدوزی کنی بایی چه می بایی شراک مجبورم حتی شو هم گلدوزی کنم همه آزانه و بیم ندست نه آزانه رو همه ابوالقاسم کل آزارش کنه همه شده آزانه همه کاتیرانی کنی بودی روی 5 تاشه بردم من خیابون من بازار بردم فراتم شوهر خود وسیله سرم سرم به تگم رفتم زارش خیابون درش نگاه و تحصیل تو کنده مثلا که تستری سری شلا استدامه توی دنیا بیدش یه دوی کاتیران که نهایی فیروشنوم تانی خراب نام ها خوبه کار خوبه ولی این کتسا چطوری من هم تو هم گلدوزی کنم بلاباری کنم مطموعی قرضی ایام درال و زنه بابر من بودش واقعا زنده ای سخت مطموع ای بارون درال من یک کاری چطور بزرگش خانم فتر همون رو قریب زنده که نه اسمو چطور چه دیمیلت سیتر تو چی؟ والا زنده ای میخواد تعریف آنچنانی نه ما خونه بریم در مورد زندگی میرم من یه سال خیلی بودم چه چشم خوبی اول واسه چه بطریق تنخم که ما بیاد سر ما اما تا اخلاق رفتارش طوریه مثلا نیست چه تو بگوی اینگاه یه زینه کدیسه دنبال بزر و کار خلافی دلایل زرانه یه خمه سیغه مثل چی داشتیم بفرد اصلا به نومن فرسیمون همه چی ما دا سراغ شما بود نامد خیلی اصلا به نومن که پرمون زینه با تابت سر کوره اینا کورونه چیخرن قاسم یا انشالله خدا بزرگی قاسم هم گفت میرد آبی سیتی شدنده تا برم جون نه میخواد میره چه خوش نه آمون برم بدیمش بجنده نه درده میخوری نه درده خوش بده چقدر دردش اصلا خیلی به دستش مبیرونه گوشتن کاری نوسی دست در نکنیم خیلی زاویل صبحی که همین تنه روختم شروع تو چنشتی همین سو چردی؟ نه صبحی است دو محلی نه قاسم زای نزده ها من قرار یعنی امشب برن زایمون کنم نه محلی نه اشتریدونی پسی دونو همین رو دونو دست در نکنه این تریه خورده باشی بزنسی سوال داره بوری پزینو تا پزنسی همین زاویه میشه فرشنتی میتونی پزم نه اونی همسایه مو یه اتاقی داره انبار نیاری؟ نه من اون انبار همسایه مو پزم باش توی نیگه اتاق انبار دی خورده کنم محلی پزم نه دونو سی چمو کود زانه بیا چرا میخوتم سی شد
می باخت که به یه رسیه با خواست نه رسیدن کلیده با قاسم خشیاره کم با این تک رو دوزی کنم چک داری ها دمی تک زون به می تکی قشنجه این نگاه کن مجبورم ده نه به دست بگیرم مجبورم با این شرایط کنه نه خوبه بگو قشنجه بطی پسندی شو عالیه یه دوشه بردم بازار فراد نه کن خیلی ببینی دوزامه دست دوزم ها نه تک راحت ته می تک قیمت میسته خیلی سال زلیوتا ایستایمش می تک ها قیمت خوبی دونه 500 تا فراد فعلا یه چیش دوتونه یه چی بشن خواهم نه یه قشنگ راحت گلدوزی کنه ده من یه خودش بدوز نامسته یه بدوز اون سیف کنی؟ ها نفسی تالار ندوتونه نه زیادی بود ها من خیلی ازیتی ده مجبور و عزیزم یه اینی پس اون گلدونی بیارش یه اینی یه قرقره ها پس گلدونی بیارش تا بدوزون تا مامان سیف چه خوبه ها تا خیلی راحت ها بهتره بهتر از دست بافتنی خیلی آن ازیتی بیا و سطحش خیلی بردا با همون بیارش بده بشنجن هر نقششون هر نقششون همه نقشه شوی خب نقششون رو این که به مجبور باشه از زندگی باید این خیلی بود ها خیلی خام شد نه چه بیننده لم پیام داد که با تحت تمید سن ادامه بید اینه مثل می گلدوزه ها، دست اینه اینه. بچرخ تا تیرانه شده کاتیران ها خیلی خشمشون ها خیلی همون مغازه دارن خیلی پسندی شد شنگ کشاده ها خیلی الان این دوزه ها ها خیلی خوبه قشنگ يتمرد ساعة وعطي نرجس هو داس وزيتي تا کارکنون شاجاها وساخسي سدمه من نفرشنا سي خرجي خمامي أطوسا تمام مهندس آزاری هونی بود با این وضع کنه مجبور حتی شو هم بیروزا ستانی چند رو چه برند زاینه گای دو کشا ها یه خورده وش دوتون گیری یه چند داشته برو ها یه پنج تاشو بردم فلوت سری باشوله یه خورده رسید اصلا هیچی نچه خیلی جون رسیده اصلا نتایستی سی بسنو یه 2 میلیون فلوتو داسته یه خورده رسیده بیسیانسی بچنها سری بچنها يعني بيد همي زيادة يعني سيران خو طبعا نقاش بكو bu her şeyi verirsin. Ne te bıxılt? Gidelim de öyle sakal. Yine style edesini var. من فلوتو من مقاوزين من نيستي Nemi terte. ندرا همين نرجس خانم ايكي خوبه رايو Ne yapmışlar?
نه شامپوی نه سیفون نه چیزی نه ترس اینو نستیها رویده نه همینه دستی چه بیداشتی بود اصلا نه ترس خیلی جنوبی ها نه نتیجه باید یعنی دوباره کاتیان کنم تا بنی بونی رو بیارم خیلی وقت زمین چقدر زوری بود من خواهیم یکی کلیش بکنم شنجه خوبه پسندیشو کنم؟ نه خوبه نارچش عدسا دیگه کار مشاور میبود ولی همین هوافزی ساعت تا بسنی چند روز اون چه نه باشه باشه کلیک باشه خیلی میره بون واقعا ها سرش مجوز نجس خانم پرکور نمونه هست تبریم بیرون شدی باش برتا تبریم بیرون شونه رو بیره همه خباب بنام و انتظار پاپا همسایه نمیره نومی کزن من بیا او رو تا این پنکیناش تامی برو ما اینه بجت نه تا خوب شد نه اینه بشه نه یه پنی که نزد پاش تا بشینی ها پنی یه نزد پاش چی پنی که نزد پاش تا بشینی نه ماما زیت نه موی کوهانی است استوبانش کنم همینطور چند دنیا فوتون همسایه دی پرزنسی چه داری؟ دیم نگیم از بیش خیلی آب دنیا ها تایچه می آب دارم سکیلش میدهیم ها نگه تو زمتی بجره برش Reason second. Da. Ha? Herrise ne dönüyor. لا خیلی بیشتر نه شوی اونو آرزو آرزو باید خود جرمی ها امبرین در گاز داره جنگ
ده آردک آردن نه چیزی هیچی نه نه تمیزن آردش جون ماما جون زیاد نیاز ها جون ماما ها جونو چه دی؟ ها نیاز باید ها جونو نیازی هستم ماما دوست نکه چطوری؟ Saydıyor. Müthiş gözlerini. ها همه شکل Ya خیلی اصلا بی‌تابیه. نیازی چایی کنه Tam ne خورده قضا بیام اسمش بیش بخری. قضا ها. قضا خری؟ قضا میدمش کاشی تا خورده قضا بیام بیش بخری. سیگارت کنه مانینی آسته چایی بکنه شام به موضوع تا بگی بارو نجرفت خاله زینب که تا همه قضا درسته چه دیگه آسش جریش برته جری عزیزم نیاسته جونو بیو بیو بگنم گشت از خانه زینب بیا من قضا نورد سیش بیش گفت نشه نه من گایدیم Belki bir an biraz da bir şey. نه کامل هیچ کنه شد Ha, bir bir şey seriyor. Senin yaptığın tamam benim şey çift. فهمیدم Hadi abi ya tamam şey çift. Okey. جون گفت نشه رای چومه گفت نشه Rosmeş. تاستر دو با Tosterdir bu toster. کامیه یک نسیدی بیدی شدو نه Tosterdir خدا bu همین sezon. Elazığ oystu. Ben de sürsü. میدون وی سری Ne ne. Ha temizim. ما دو تش بشی تجاوز بشی تاوز Sağ kız yok. Hemen şu kubu nerede? ها Ne, tamam. Ne, gösterişi. Ha, gösterişi başlayınca. چرچلم قایق پراتا و وسیش Ondan derslerine ki. حافظ میزمسون دکتون شورتاش جمشه تو ساعت بچه دوست داری Ha. خیلی خشیو من خیلی همون مجبور هم زیاد جمش میشه Şey زیاد tabii ki. اصلا نیاز اذیت میکنه نه
خود زایی سیمون پوتن زاش شد زایی زایی نخلو کامل سایلر من ریچارد مومن یه دوشونه اوگو Non bukuşunu dostum. ها گسنش بیمی رچومه اکی گسنش باید بوکس Ne kadar boş. بچم از یه Ne sabırlı şey gusmuş. بوکس زینه Haber söyler ne kadar kalıyor. اینتای بچه زیاد Ne vasar verdi Ne mini telefon havit ki ben de Femirçeden simsakti. ها می شرایط Verdi. زهرا ما هم بیا پیدام راست کن بیا گوشه Atı sabıyor yiyormuşsun. Böyle böyle atı sabıyor. Böyle nas kızı Sibel diyor. Ne dersin nasıl? Eğer çeni. Sibel diyor. Tutunacak. Zara tutacak. زهرا می حوازشی Servisini سینه شنجه بسی Verecek. تورینی و دار و بردی آبرمه شما نه. کن Takma var. Bak ilk buradayız. Böyle. What böyle? Böyle. Bir. Nasıl şöyle çivilerin çivilerin. Belgjarna från Niro. Namens miljöer har. Alla kunde vänster sig nu. هستبی؟ نه این سوچه دامش هست که بهش بگوی و خوبه همین آبه که بیزم خسته و بی سشتی بک مکه آتمه تزیزم آتی مکه خاچ مکو بیایید نبرو بیایید نبرو یا اتصاد بیستانی بغلو fazla ise قبلا خمیر چیزی ها وردنونی پاپو سایله میلاوه ابوالقاسم همون گو
دونی نون بپزی و نگاه ها کنه خوش نون یاری سختی به چه چند دوری چون بخیر نون بپزی من همین چند رو در سختی مداد خیلی ترم تو ساخته چی خانون بپزی با تو ساخت در آرده لیمتینی ازار خیلی همیشه میتونه نه؟ زارا اوتیره برای مامانه tam ne beteri Ay kusreçlerini. ne be hebe pes tam ne istiyor çete atı say ne beteri Matip de işi. atsa اوتیره bia Tirele اوتیره biraz iyi Nargis tam ne yine beteri adı makru اوتیره biraz Nargis yine شای beteri هنایده Nargis چه دست شیده خوبه خوبه. چه دست شیده خوبه. داری خوبه زینب. سر یه خورده این کارای. رنگ نمی‌بینی نمی‌تابه پس. خوش آزار دیکنه ها بچه‌سی پکو. مامانی بسی. Zara ne sardı ki? Beteron telebunte. İçemi bir yerde bu telefonu tabii. Yok.
دسته و بیری رفتم تا بردیا و خوی دسته و بیری قشنگ واقعا بخوبه نه دسته بوش خیلی ممنون نرجس دست در نکنی خیلی بیری تامی سری بردیا دم بیارم یه وقتی شوتی بود چه برای همو برای نه بخواه دیار اردیالی بیارمش زمان کتی تا کتاب رای سرما خیلی بیار بیبی بردیا قانونه خبرمونه در نکنی نه چی بش آتای سوسی ها بس تمام ده برای باش نه بعد اون گوه نه نه خواهد مون نه هست و با جنای قصدی هم گوه داب کردی بس دارنه نونی خیلی نه بس این ده ما خیلی بخوایی بیا ماما بیایی به خبره شو مودی کابه Nargis Hanım var bu. نی خاصی سنت همین بله برو Nerede tarih belleş bir oturmaya نه çıkan ولی sayım. وقتی تاخدو کنه Ben bir Haziran ile taşısayım. این خواهی دل من رفته چی خبره بس تبی Ha ben dur belleş in ikilimi fiyuşlu. نه بس دارنه تعمل بله برو Bir de şöyle aynı ne diyor? Ben diyor sadece. هذا كل عشان Belediye. بس دارنه Serma şerif. Derse dernek Nargis Hanım bu hatır xebi. نه خواهش تو عشق کار نیاری Selamı. منظور سر Derse dernek خیلی ممنون.
Yo بیرون شده کنی شده او میدوستیم چه باید قضانی کنیدش